دوستای گلم، سلام، حالتون چطوره؟ امشب اومدم به بزرگترین و مجهزترین مرکز خرید تهران. این مرکز خرید خفن تازه تأسیسه و امکانات بی‌نظیری مثل سالن گیمینگ، باشگاه ورزشی، چند تا سالن سینما، چندین فودکورت و فودهال و کلی مغازه لوکس و برند داره. گشتن توی این مرکز خرید هم فال هم تماشا و شب‌های هیجان انگیز و جالبی برای دختر پسرها و جوونان. بریم که این مرکز خرید بزرگ و جذاب و بهتون نشون بدم، پس دیدنشو تا انتها اصلا از دست ندین. الان که دارم این ویدیو رو براتون ضبط میکنم پنجشنبه 30 شهریور و ساعت حدود 9 شبه. اینجا نیایش مال یکی از مراکز خرید تازه تأسیس تو شمال غرب تهرانه. ما اول از همه به فودهال نیایش مال تو طبقه -1 اومدیم که اینجا به سبک خونه های قدیمی ساخته شده. 34 تا غرفه و مغازه اینجا هست و کلی از کافه های معروف تهران اینجا شعبه دارن، مثلا کافه ویونا، کافه شمرون، امیر شکلات و جلاتو لند. خب همین اول کاری ازتون میخوام که اگر از سبک ویدیوهای من خوشتون میاد لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چنلم رو سابسکرایب کنید و برام کامنت بذارین که با انرژی های خوبتون باعث دلگرمی من بشین که بتونم ویدیوهای بهتری براتون تهیه کنم. همونطورم که دیدید علاوه بر کافه و غرفه های بستنی و آب میوه فروشی چند تا فروشگاه هم داره که میتونید ازشون خرید کنید.
بریم با هم تو این مغازه و قیمت بعضی از اجناس اینجا رو هم بهتون نشون بدم. مثلا قیمت این شامیز دخترونه 972 تومنه. قیمت این تیشرت هم 711 تومنه. اگه دونستن قیمت ها براتون جذابه و دوست دارین من قیمت ها رو بیشتر توی مراکز خرید یا جای مختلف بهتون نشون بدم، حتما تو کامنت ها برام بنویسید. اگه بخوام درباره دسترسی اومدن به نیایش مال بگم، باید شما خودتون رو به غرب تهران برسونید و بهترین مسیر برای اومدن به باملند نیایش بزرگراه نیایش یا همون بزرگراه آیت الله رفسنجانیه که باید از طریق این بزرگراه به چهارراه جنت آباد بیاید و بعد از رسیدن به چهارراه مجتمع نیایش رو میبینید. اگه بخوایم با مترو هم به این مرکز خرید بیاین که نزدیکترین مترو ایستگاه صادقیه است که باید ایستگاه صادقیه از قطار پیاده شین و بعد با تاکسی به اینجا بیاین. اینجا طبقه پنجم مجتمع نیایش ماله که یه فودکورت بزرگ داره و شما اینجا میتونید انواع غذاهای فست فودی سنتی ایرانی دریایی و ساندویچی رو سفارش بدین. اینجا هم تراس این فودکورته که فضای جالبی داره و حال هواش خیلی خوبه.
شهر کرج تو همسایگی تهران بزرگ قرار داره و من اخیراً به لوکس‌ترین و مجهزترین و بزرگترین مرکز خرید کرج رفتم. این مرکز خرید تو محله مرفه نشین عظیمی است که علاوه بر اجناس برند، پاتوق دختر پسرای پول داره و روف گاردن تراس خیلی باحالی داره. اگه دوست دارین این ویدیو رو ببینید کافیه رو لینک بالا کلیک کنید. طبقه آخر این مرکز خرید یه سینمای مجهز و بروز داره و روی پشت بومش هم یه باشگاه ورزشی خیلی خفنه. ممنون که تا آخر این ویدیو با من همراه بودین. امیدوارم که از دیدن نیایش مال بزرگ لذت برده باشین و منتظر نظرهای پرمهرتون هستم. ممنون میشم از من حمایت کنین، چنلم رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید و تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ.